أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمومنین خلیفه پنجم مسیح ایده الله تعالی بنصر العزیز پس از تلاوت تشهد و تعوذ و سوره فاتحه فرمودند: هنگامی که خداوند متعال به حضرت مسیح ماعود علیه السلام خبر داد که زمان شما فرا رسیده است که دار فانی را ودا بگویید، آن حضرت به جماعت خود فرمودند: خداوند متعال دو نوع قدرت را آشکار می کند. ابتدا دست قدرت خود را از طریق پیامبرانش نشان می دهد. ثانیاً هنگامی که با رحلت پیامبری مشکلات پیش می آیند و دشمن احساس نیرومندی می کند و گمان می کند که اوضاع به هم ریخته است و یقین پیدا می کند که اکنون این جماعت منقرض می شود و حتی اعضای جماعت نیز درگیر می شوند و کمرشان شکسته می شود و برخی از بدبختان راههایی را انتخاب می کنند که به ارتداد منتهی می شود. آنگاه خداوند برای بار دوم قدرت عظیم خود را نشان می دهد و جماعت متزلزل را پشتیبانی و مراقبت می کند. پس کسی که تا آخر پا بر جا می ماند معجزه خدا را مشاهده می کند. این همان اتفاقی است که در زمان حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه رخ داد که رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نابهنگام اتفاق افتاد و بسیاری از بادیه نشینان جاهل مرتد شدند. اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز در غم و اندوه مانند دیوانه ها شدند. سپس خداوند حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه را برانگیخت و برای بار دوم مظهر قدرت خود را نشان داد و اسلام را در هنگام سقوط نجات داد و به وعده‌ای که در آیه آمده وفا کرد: وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِینَهُمُ الَّذِی ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَیُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. یعنی بعد از ترس آنها را محکم و استوار خواهیم ساخت. همین اتفاق در زمان حضرت موسی علیه السلام رخ داد. از زمانی که او در مسیر خروج از مصر به سوی کنعان در حالی که هنوز اسرائیلیان را به مقصد مورد نظر نبرده بود درگذشت. در مرگ او بنی اسرائیل در ماتم عمیق فرو رفتند. در تورات آمده است که بنی اسرائیل با اندوه این مرگ نابهنگام و رحلت ناگهانی موسی علیه السلام 40 روز گریستند. سپس آن حضرت بیان می کنند: پس ای عزیزان، در حالی که از زمان قدیم سنت خدا همین بوده است که خداوند متعال دو قدرت خود را نشان می دهد.
تا دو شادی دروغین مخالفان را پایمال کند. بنابراین اکنون ممکن نیست که خداوند متعال سنت درینه خود را ترک نماید. به این خاطر شما از این سخنان که نزد شما بیان کرده‌ام غمگین نشوید و دلهایتان نگران نشوند، چرا که مشاهده قدرت دوم نیز برایتان ضروری است و ظهور آن برای شما بهتر است، چرا که آن دائمی می باشد و سلسله‌اش تا قیامت منقطع نخواهد شد و تا زمانی که من از این دنیا نروم آن قدرت دوم نمیتواند ظهور کند. اما وقتی که من از این دنیا میروم وانگهی خداوند این قدرت دوم را برای شما خواهد فرستاد که برای همیشه با شما خواهد ماند، چنان که او در براهین احمدی وعده داده است که آن وعده درباره من نیست بلکه نسبت به شماست، چنان که خداوند می فرماید که من این جماعت را که پیروان تو هستند تا روز قیامت بر دیگران غلبه می دهم. پس لازم است که روز جدایی من بر شما فرا رسد تا متعاقباً آن روزی برسد که روز تحقق وعده جاویدانی است. خدای ما نسبت به وعده هایش صادق و وفادار و خدای راستگوست. او هرچه را که وعده داده به شما نشان خواهد داد، هرچند که این ایام روزهای آخر دنیا می باشند. آفتهای زیادی هست که زمان نزول آنها فرا رسیده، اما مادامی که تمام گفته هایی که خدا خبر آن را داده تحقق نیابند، قطعا این دنیا برقرار می ماند. من از طرف خدا به صورت قدرت اول ظاهر شدم و من یک قدرت مجسم خدا هستم و پس از من اشخاصی دیگر خواهند بود که مظهر قدرت دوم خدا خواهند بود. سپس فرمودند اراده خداوند متعال به این تعلق گرفته است که تمام آن انسانها را که سرشت پاکی دارند و در جمعیت‌های مختلف کره زمین آبادند، چه در اروپا و چه در آسیا، به سوی توحید جذب کند و بندگان خویش را بر دین واحد جمع کند. همین آن هدف خداست که به خاطرش من در دنیا مبعوث شده‌ام. بنابراین شما این هدف را دنبال کنید، ولی به نرم خوی و اخلاق و مداومت به دعا. بنابراین هنگامی که حضرت مسیح ماعود علیه السلام در گذشتن، خداوند متعال جماعت را به دست حضرت حکیم مولوی نورالدین خلیفه اول مسیح گرد آورد. علیرغم این که عده‌ای آرزو داشتند سازمان در دست انجمن بماند، حضرت خلیفه اول مسیح با عزمی آهنین این نابسامانی را در هم شکستند. پس از رحلت حضرت خلیفه اول مسیح، خداوند متعال حضرت میرزا بشیرالدین محمود احمد را به مقام خلافت منصوب کرد. حتی زمانی که او خلیفه شد، عده‌ای که خود را روشنفکرتر و خردمندتر می دانستند سعی کردند برای ایجاد هرج و مرج انتخاب را متوقف سازند. آنها به اندازه ناتوان خود تلاش کردند تا انتخاب خلیفه را متوقف کنند، اگرچه نه برای همیشه، حداقل تا چند ماه به تغییر بیندازند تا بتوانند در جماعت درگیری ایجاد کنند. اما خداوند متعال بر اساس وعده خود بار دیگر جماعت مؤمنان را به دست یک نفر جمع آوری کرد و مخالفان خلافت و منافقین در تلاش خود ناکام ماندند. به لطف خداوند متعال خلافت ایشان تقریباً 52 سال به طول انجامید.
در طول عهد او بسیاری از مأموریت‌ها آغاز شدند و اساسات سازمان جماعت بنا شده. پس از رحلت ایشان دوران خلافت سوم آغاز شد و حضرت میرزا ناصر احمد خلیفه سوم مسیح رحمت الله علیه به یاری و حمایت خداوند متعال به مقام خلافت منصوب شد. پس از رحلت خداوند متعال حضرت میرزا طاهر احمد رحمت الله علیه را به عنوان چهارمین جانشین حضرت مسیح موعود علیه السلام منصوب کرد. پس از وفات او یعنی حضرت خلیفه چهارم مسیح رحمت الله علیه، خداوند متعال مرا به این مقام خلافت قرار داد و علی رغم ضعف‌ها و کاستی من، خداوند متعال بر اساس وعده های الهی خود به حضرت مسیح موعود علیه السلام همچنان رو به رشد داشت. در این مدت مخالفان نهایت تلاش خود را برای ایجاد تفریق، پایان دادن به جماعت یا القای ترس انجام داده‌اند. احمدی‌ها در کشورهای مختلف جهان به شهادت رسیدند و تلاش‌هایی برای به خطر انداختن آنها با مسائل دنیوی انجام شد، اما خداوند متعال پیوند احمدی‌ها را با خلافت و نیز ایمان و اعتقاد آنان را مستحکم می سازد. خواه احمدی‌های ساکن آسیا، اروپا، آمریکا یا آفریقا باشند، رابطه‌ای که هر یک از آنها به خلافت دارند فقط به سبب خداوند متعال است. هیچ فردی قدرت ایجاد رابطه محبت و صمیمیت را که افراد جماعت با خلافت دارند و خلیفه وقت با افراد جماعت دارد را ندارد. در هر کشوری که سفر می کنم شاهد این هستم. این فقط یه حرفهای شفاهی نیستند. در واقع اکنون لنز دوربین نیز این مناظر را ثبت می کند. MTA نیز غالبا این صحنه ها را نشان می دهد و حتی مخالفان جماعت نیز ناچار می شوند اعتراف کنند که شهادت عملی حمایت خداوند متعال به احمدی هاست. علاوه بر این هر ماه هزاران نامه به دست من می رسند که نشان می دهد کسانی که این نامه ها را می نویسند پیوند صمیمانه و وفاداری با جماعت دارند و این خود خداوند متعال است که مردم را به خلافت متصل می کند و عشق و ارتباطی را در قلب‌های آنها برای خلافت الهی ایجاد می کند. در این هنگام چند نامه را به عنوان نمونه بیان می کنم که نشان می دهند چگونه خداوند متعال مردم را به حقانیت حضرت مسیح موعود علیه السلام هدایت می کند و چگونه در دل مردم نهادینه می کند که نهاد خلافت که پس از حضرت مسیح موعود علیه السلام شروع شد در اصل حامل حمایت الهی خداوند متعال است. معلم اهل منطقه موانزا از تانزانیا در گزارش خود نوشت: روزی بعد از نماز فجر به همراه مبلغ به دیدار مردم رفتم. وقتی قبل از نماز ظهر به مسجد برگشتیم، زنی را دیدیم که روی پله های مسجد ایستاده بود. پس از پرسجو از او مطلع شدیم که برای طلب دعا آمده است. شاید او فکر میکرد که ما نیز مانند مسلمانان غیر احمدی با آداب و رسوم آنها مانند جادو و نظر و غیره میکنیم. اینها در آفریقا در بین مردم غیر احمدی بسیار رایج است. مبلغ جماعت تعلیمات جماعت به او بیان کرد و در همان زمان برای او دست جمعی دعا کرد. زن گفت: در خوابهایی دیدم که در آن مردی با ریش بلند و رنگ گندمی دین را به همان شکلی که مبلغ آن را تعریف کرده به من آموخته است.
سپس او را به جماعت معرفی کردند و تصاویری از حضرت مسیح موعود علیه السلام و خلفای شان نشان دادند. سپس گفت که چهره شخصی که در خواب دیده بسیار شبیه چهره حضرت مسیح موعود علیه السلام یا خلیفه دوم است. سپس این زن با 3 فرزندش بیعت کرد. در این عصر نیز چهره خلیفه دوم در کنار حضرت مسیح موعود علیه السلام نمایان شده است. سپس فردی به نام عبدالله ساکن منطقه‌ای در استان کلیمتان غربی اندونزی است که به همراه همسر و فرزندش بیعت کرد. او از سال 2019 با جماعت ارتباط داشت و تحت تاثیر آنچه مبلغ به او آموخته بود قرار داشت. به همین دلیل است که مرتباً از مسجد بازدید می کرد و همچنین به این دلیل که مبلغ را بسیار متفاوت از سایر روحانیون می دانست. در هر صورت به دلیل ارتباط نزدیک که او با مبلغ، روحانیون و اهالی منطقه شروع به تهمت زدن به او کردند و او را بیرون کردند و از ورود به مسجدشان منع کردند. گفت در خواب دیدم که در گرداب گیر کرده و نزدیک بود غرق شوم، اما یک مرد پارسا که جبه بر تن داشت و عصا در دست داشت برای نجات من آمد. سپس مبلغ ما تصویر حضرت مسیح موعود علیه السلام را که عصایی در دست داشت به او نشان داد. لرزان گفت این همان کسی است که مرا با عصایش از گرداب نجات داد. به همین ترتیب پسرش نیز خوابی دید. نه تنها پدر بلکه پسرش نیز خوابی دید. عده‌ای را دید که جبه پوشیده بودند. پس همراه با تصویر حضرت مسیح موعود علیه السلام مبلغ عکسایی از خلفا را به آنها نشان داد و پسر در شوک گفت که در میان افرادی که دیده خلیفه سوم، خلیفه چهارم و من هستند. او گفت اینها همان کسانی هستند که من دیدم. خداوند متعال همه را به یک بار نشان داد تا نشان دهد که نظام خلافت پس از حضرت مسیح موعود علیه السلام یک نظام مستمر است. همانطور که بود این خانواده پس از این خوابها بیعت کردند. اگر کسی آرزوی واقعی داشته باشد خداوند متعال هدایت خود را در این راه عطا می کند. در استان جنوبی اندونزی مکانی به نام بارو وجود دارد. امیر جماعت می نویسد روزی مبلغ آنها در حال اقامه نماز صبح در مسجد بود که طی آن فردی به جماعت پیوست. آن فرد گفت که برای ملاقات با بستگان همسرش به آنجا سفر کرده است. وی در این گفتگو به گذشته خود اشاره کرد که پر از مشکلات بود. وی اظهار داشت که در دوران سختی با مردی با ریش سفید و عمامه در خواب ملاقات کرده است. در خواب مرد عمامه دار به او گفت که اگر در هر نماز فجر 40 روز صدقه بدهد سختی هایش برطرف می شود. همانطور که در خواب او گفته شده بود که عمل کرد. او گزارش داد که تنها پس از 20 روز سختی های او شروع به از بین رفتن کرده. او همچنین مشاغل مختلف و سایر امکانات رفاهی را به دست آورد. او سپس گفت که فقط 3 ماه قبل مردی که عمامه و ریش سفید بر سر داشت بار دیگر رؤیای خود را دید و او را به کوهی برد تا میوه بگیرد. به او گفته شد که این خواب را فقط باید برای کسانی که تقوی نشان می‌دهند بازگو کند. پس از آن مبلغ تصویری از خلفا را به او نشان داد. او با حیرت به عکس حضرت خلیفه چهارم مسیح رحمت الله علیه اشاره کرد و گفت که او همان کسی است که دیده است. این گونه این شخص احمدیه را پذیرفت. سپس مبلغ محلی در رابطه با زنی به نام سراجی ساکن مالی می نویسد
که او بسیار مخلص است. او هرگاه خبر تبلیغ اسلام در راستاهای اطراف را می شنود، از فرزندانش می خواهد که او را با دوچرخه به آنجا ببرند. او می گوید قبل از احمدی شدن در خواب 2 صدا می شنید. یک صدای تلاوت من تشهد و سوره فاتحه بود که در خطبه هایم می خوانم و صدای دوم مبلغ محلی آقای معاذ که صدایی در حین تبلیغ اسلام بود. او می گوید من بیقرار فکر می کردم که این صداها متعلق به کیست. اکنون جماعت یک برنامه رادیو را آغاز کرده است. خطبه و تلاوت مرا از رادیو و همچنین برنامه های دیگر در مورد تبلیغ اسلام شنید. پس از آن او گفت این همان صداهایی است که من می شنیدم. همین امر او را به پذیرش احمدیه سوق داد. همچنین گزارشی از کامرون دریافت شده است. جوانی به نام عبدالرحمن بیلا داستان احمدی شدن خود را روایت می کند. او می نویسد چند سال پیش 2 قدیس را در خواب دیدم. یکی از آنها از من پرسید که چه کار می کنم. من گفتم که برای گذران زندگی بر موتورسیکلت خود وسایل مردم حمل و نقل فراهم می کنم. بر این اساس آن قدیس به من گفت موتورسیکلت را رها کن و بیا اینجا نماز بخوان. به این ترتیب نماز را اقامه کردم و از خواب بیدار شدم. وی در ادامه می گوید چند روز بعد مرد جوانی را در بازار دیدم که بروشورهای جماعت احمدیه را پخش می کرد. به خانه آمدم و بروشور را با دقت خواندم. در آن تصویر مردی دیدم و این عکس حضرت مسیح موعود علیه السلام بود که در خواب دیده بودم. پس از آن با جماعت ارتباط برقرار کردم و با یک معلم ارتباط برقرار کرد و همچنین کتاب‌های بیشتری دریافت کرد و در میان کتاب‌ها عکس مرد دومی را که هم در خواب دیده بود پیدا کرد و آن عکس از من بود. وی در ادامه می نویسد مرد دوم خلیفه فعلی بود. من نام او را شنیده بودم اما اطلاعات کمی در مورد او داشتم. اما شخصی که در خواب به من برای اقامه نماز گفته بود خلیفه فعلی جماعت بود. به برکت ایشان و برکت آن دعا بود که سال گذشته با رحلت دهیار روستای من و به دلیل نداشتن وارث مفتخر شدم و بنا به وصیت ایشان به عنوان رئیس بعدی انتخاب شدم. من احساس می کنم که این افتخار را فقط به خاطر جماعت به دست آورده‌ام. مسئول مبلغ گینه بیساو می نویسد در این منطقه زنی به نام خانم عایشه ماریه است. او 2 پسر دارد که احمدیه را پذیرفتند. برادر بزرگتر عایشه به شدت با جماعت مخالف است. در عین حال او از خانواده عایشه مراقبت، تأمین و تغذیه می کند. او با خواهرش تماس گرفت و به او هشدار داد که اگر پسرانش از احمدیه دست بر ندارند دیگر مراقب آنها نیست و رابطه خود را با آنها قطع خواهد کرد. عایشه با شنیدن این سخن بسیار نگران شد. پسرانش را احضار کرد و از آنها خواست که از احمدیه دست بردارند. ولی پسرانش پاسخ داد خداوند ما را بس است. ما هرگز از احمدیه دست بر نمی داریم. با شنیدن این پاسخ از پسرانش عایشه بیش از پیش نگران شد. هیچ چیز سر در نمی آورد که چه کار کند. می گوید که 2 روز بعد در خواب دید که بسیار مضطرب است و به شدت گریه می کند. در همان زمان مردی با لباس سفید و ریش سفید به او زنگ زد و علت گریه او را پرسید. تمام ماجرا را برای او بازگو کرد و او با گفتن این جمله که
نگران نباش، او را دلداری داد. پسران شما برتر از دیگران خواهند ماند. پس از شنیدن این کلمات او از خواب بیدار شد. دلش به سبب آن رویا راحت شد. اول صبح او خانم عایشه خواب را برای مبلغ تعریف کرد. مبلغ تصویری از من را به او نشان داد و گفت این همان کسی است که در خواب به سراغ من آمد و به من اطمینان داد. اکنون به فضل خداوند متعال احمدی بسیار مخلص است و در لجنه بسیار فعال است. یک رویداد از کینیا هم است. جماعت ما همچنین در باتی شهرستانی در منطقه ناکورو تأسیس شده است. این منطقه اکثریت مسیحی است. این شهر نسبتاً کوچکی است که تقریباً 550 کلیسا دارد. در مقایسه با یک مرکز وحدی برای احمدی ها، روزی مرد مسلمانی به مرکز ما آمد و به جماعت نماز پیوست. وقتی نماز را تمام کرد گفت که نامش محمد ابدی است و اهل این محل است. گفت چند روز پیش فهمیدم اینجا نمازخانه است و اومدم. او را به جماعت معرفی کردند و بر اساس مطالبی که بیان کرد که معلم استنباط کرد عقاید او با جماعت مخالف است. روزی معلم در راه با او ملاقات کرد و گفت ای برادر مسلمان، حتی اگر نظرت با هم فرق داشته باز هم برای اقامه نماز به مرکز بیایی. اگر اعتراضی یا سوالی دارید می توانید بدون هیچ تردیدی بپرسید و ما پاسخ خواهیم داد. معلم نیز دعا کرد که خداوند متعال قلب او را بگشاید. چند روز بعد محمد عبدی به خانه‌اش آمد. در آن زمان خطبه من در MTA پخش می شد. مدتی با دقت به آن گوش داد. وقتی خطبه تمام شد گفت می خواهم بیعت کنم. معلم از اینکه مخالف جماعت بود و ناگهان تغییری پیدا کرده شوکه شد. هنگامی که او بیعت کرد دلیل بیعت را از او پرسیدند و او پاسخ داد در اواخر شب قبل از خواب بیدار شدم و به صحن خود بیرون آمدم. ناگهان به آسمان نگاه کردم و جسم درخشانی را دیدم که حیرت انگیز بود و تأثیر عمیقی بر من گذاشت. حالا که نزد شما آمدم و خطبه خلیفه را دیدم تصویر دیشب در ذهنم جمع شد. اکنون میخواهم با تمام خانوادم بیعت کنم و وارد جماعت شوم. ببینید چگونه خداوند متعال نه تنها حقیقت احمدیت را به مخالفی نشان داد بلکه در دل او با خلافت ارتباط برقرار کرد. این امر با تلاش انسان محقق نمی شود. شهری به نام مروه در کامرون است. آنجا معلمی آقای سلیمان میگوید که برنامه را در MTA از طریق محور دیدم که در آن خلیفه احمدیه به سوالات بچه ها پاسخ میداد. یکی از بچه ها در مورد جنگ اوکراین و روسیه سوال کرد که امام جماعت پاسخ بسیار زیبا و ساده‌ای دادند و اشاره کردند که برای سران کشورهای قدرتمند جهان نامه فرستاده‌اند تا آنها را تذکر بدهم که اگر صلح و عدالت برقرار نشود ممکن است به شرایط بسیار ترسناکی منجر شود. او میگوید با شنیدن این موضوع به این فکر کردم که با فردی از جماعت ارتباط برقرار کنم. روزی خطبه ای از امام جماعت در یکی از شبکه‌های تلویزیونی محلی در مروه پخش می شد که به زبان محلی ترجمه شده بود. شماره رئیس جماعت روی صفحه ظاهر شد و من به جماعت تماس گرفتم. پس از آن کتاب‌های جماعت و کتابی از خلیفه به عنوان بحرانی جهانی را خواندم. پس از آن دلم راضی شد. بیعت کردم و وارد جماعت شدم. مبلغ محلی آنجا میگوید که اکنون او به عضو بسیار فعال در جماعت تبدیل شده است.
مبلغی از سیرالیون می نویسد که مردی به نام ابراهیم است که لزوما مخالف جماعت نبود اما احمدی هم نبود. او یکی از خطابه های من برای MTA شنید، بر شبکه MTA شنید و آشکارا شروع به گفتن کرد روحانیانی که علیه جماعت تعلیم میدهند ریشه در باطل دارند. شنیدم که امام جماعت اشاراتی از قرآن مجید آورده از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و احادیث بیان کرده است. احمدی ها هم همین عقیده را دارند. همه چیز مطابق اسلام است. پس چگونه جماعت اسلامی احمدی باطل است؟ پس از آن احمدیه را پذیرفت و به ارائه آنها نیز پرداخت. او یک احمدی بسیار مخلص است. امیر ترینیتی داد گفت که سال گذشته یک تازه احمدی خانم شریده به همراه همسرش بیعت کرد. او 2 نفر از دوستان و همسایه‌هایش را به خانه‌اش دعوت کرد تا برنامه‌های جلسه انگلستان را از تلویزیون تماشا کنند. آنها از کل سازماندهی جلسه و به خصوص از سخنرانی‌های من که میگویند واقعا دوست داشتن بسیار تحت تاثیر قرار گرفتند. آنها گفتند که جماعت اسلامی احمدی حقیقی است و اگر همه فرقه های اسلام مانند آنها شوند اسلام میتواند در جهان پیروز شود. یکی از مهمانان میگوید با دیدن خلیفه شروع به گریه کردم و احساس کردم که در حضور او نشسته‌ام. شوهرش فوت کرده است اما مدتی بعد خانه خود را وقف جماعت کرد و آن را به جماعت سپرد و در حال حاضر در این خانه در حال جریان است. فردی از قرقیزستان به نام سلطان عطاخانوف احمدی محلی آنجاست. میگوید همسر و پسرم قبلا بیعت کرده بودند. در سال 2017 شروع به اقامه نماز جمعه در خانه مأموریت جماعت کردم. وقتی من و همسرم به نماز جمعه می رفتیم مسافتی در حدود 12 کیلومتر همیشه خطبه خلیفه مسیح ضبط شده را گوش می دادیم. وقتی این خطابه ها را گوش کردم احساسات درونم بیشتر تقویت می گرفتند. از این رو همان سال در 2 اردیبهشت ماه در پایان ماه مبارک رمضان در روز عید بیعت کردم. این مربوط به سال گذشته است. او میگوید من میخواستم زودتر این را بنویسم اما به دلایلی همیشه این موضوع به تأخیر میافتد. من این را به اختصار نوشتم. با این حال هر آنچه در درون من اتفاق میافتد را نمیتوان با کلمات بیان کرد. در هر نماز از خداوند میخواهم که علم مرا نسبت به اسلام بیفزاید و هر نماز جمعه برایم چیزی جدیدی میگشاید. زنی از پاراگوئی به نام لیزا میگوید خداوند متعال راه‌های مختلفی را برای هدایت افراد مختلف مقرر کرده است. سفر من به اسلام احمدیه در زمان همه گیری کرونا آغاز شد. فکر کردم باید در اوقات فراغت زبان جدیدی یاد بگیرم و به همین دلیل شروع به شرکت در کلاس‌های آنلاین عربی کردم. از طریق یادگیری زبان عربی مقدار زیادی در مورد اسلام نیز آموختم و به همین دلیل شروع به مطالعه در مورد آن کردم. یک روز وقتی اکاونت فیسبوکم را باز کردم دیدم دعوتنامه به عنوان قهوه کیک و اسلام برای برنامه در مسجد دریافت کردم. خودم را ثبت نام کردم و در همان روز سر وقت رسیدم و با مبلغ و همسرش ملاقات کردم. من قبلا در ذهنم تردید داشتم و فکر می کردم که شاید فقط عرب ها می توانند به مسجد بروند. اما وقتی به آنجا رفتم هر چه در مورد اسلام یاد گرفتم برایم کاملا جدید بود. آموختم که اسلام می آموزد که در مسائل دینی هیچ اجباری نیست و اسلام فقط دین صلح و هماهنگی است.
آن شب که از مسجد بیرون آمدم یک جلد قرآن در دستم بود و پس از آن از همسر مبلغ سوالات زیادی پرسیدم. ارتباط قوی با همسر مبلغ برقرار کردم و شروع به شرکت در کلاس‌های هفتگی کردم. برای خودم هدف گذاشتم که کل نماز را حفظ کنم و یاد بگیرم. 2 ماه گذشت و من هر لحظه به فکر اسلام بودم. یک روز که شوهرم آمد مرا از مسجد بردارد، در راه برگشت از آنچه آن روز یاد گرفته بودم برای او بازگو کردم. شوهرم به من گفت چرا مسلمان نمی‌شوی؟ من با شنیدن این حرف کاملا ساکت شدم و چشمانم پر از اشک شد، زیرا در آن زمان تنها آرزوی من این بود که مسلمان شوم. اما این یک تصمیم بسیار بزرگ برای من بود. به هر حال بعد از آن تصمیم گرفتم مسلمان احمدی شوم. من اطلاعات بیشتری در مورد جماعت به دست آوردم و تحقیقاتی را انجام دادم و در عین حال سوالاتی را نیز مطرح کردم. من مرتباً به خطبه های خلیفه زمان گوش می دادم و بعد از آن مطمئن شدم که در راه راست هستم. ما هدایت داریم و یک رهبر داریم که به ما اهمیت می دهد، ما را راهنمایی می کند و برای ما دعا می کند. اگرچه هنوز چیزهای زیادی برای یادگیری دارم، اما قلبم درباره جماعت احمدی آسوده خاطر است. چند ماه پس از بیعت با او شوهرش نیز بیعت کرد و اکنون آنها اعضای بسیار مخلص و فعال جماعت در پاراگوئه هستند. در کنگو کنشاسا شهر کوچک یا روستایی در نزدیک ماکائو وجود دارد. در آنجا مردی به نام احمد بطاطو که به همراه 8 نفر از اعضای خانوادش بیعت کردند و پس از آن شروع به تبلیغ این پیام کردند که در نتیجه 62 نفر وارد جماعت شدند. وی بزرگترین دلیل پیوستن خود به جماعت احمدی را خلیفه زمان و نظام خلافت میگوید. آقای امیر میگویند من قرآن کریم را به صورت آنلاین به او آموزش میدهم و او میگوید قبل از ورود به جماعت من یک مسلمان سنی بودم، اما سالها از خودم میپرسیدم که چرا مسلمانان سنی نفرت پراکنی میکنند. همچنین میپرسم که چرا در میان آنها این همه اختلاف شد و اگر راست میگفتند پس چرا امام واحدی نداشتند که از او پیروی کنند. در حالی که درگیر این جنگ داخلی بودم به خطبه های خلیفه در MTA وابسته شدم. صدایی از درونم می گفت که حضرت میرزا غلام احمد علیه السلام راست می گویند. اما صدای دیگر شنیده می شد که چرا باقی مسلمانان احمدی ها را کافر می دانند. در نهایت به دوست احمدی از تانزانیا و سپس با دوست احمدی دیگر در فرانسه تماس گرفتم و من در نهایت با مبلغ منطقه به نام آقای مزمل تماس گرفتم. همه آنها کتاب‌های جماعت را به من دادند تا بخوانم. پس از مطالعه و تحقیق بیعت کردم. پس از آن او شروع به تبلیغ پیام در منطقه خود کرد که به رشد جماعت کمک کرد. امیر کنگو کنشاسا میگوید که مادام موانی چیبو اهل اویراست و 82 سال سن دارد. او میگوید من مسلمان بودم اما در 82 سالگی مسیحی شدم، زیرا پسرم در یک کلیسا کشیش بود. روزی از رادیو ترجمه خطبه خلیفه به زبان فرانسه شنیدم و در آن هنگام با خانه مأموریت تماس گرفتم و گفتم میخواهم با امام بیعت کنم. او به پسرش گفت که پس از درگذشت او آرزو دارد که جماعت احمدی تشییع جنازه او را اقامه کند. مسئول مبلغ کامرون میگوید آقای عمر زبیر یکی از اعضا از مروه برای شرکت در جلسه سالانه در سال 2022 آمد و جزئیات پذیرش احمدی را ذکر کرد.
آقای عمر گفت که از طریق MTA آفریقا با جماعت آشنا شد و خطبه جمعه خلیفه وقت را با علاقه زیاد گوش می‌داد. پس از هر خطبه جمعه وابستگی من به جماعت بیشتر و بیشتر می‌شد و دانشم نیز بیشتر می‌شد. خلیفه در خطبه اول نوامبر 2021 به حوادثی از قربانی شدن مردم برای تحریک جدید اشاره کرد. خداوند متعال با دیدن میزان فداکاری مردم در راه اسلام مرا آگاه ساخت که این اجتماع را خداوند برپا کرده است. اگر مردم در راه اسلام اینقدر فداکاری می کنند، پس این جماعت را خداوند تشکیل داده است. این نکته کاملا به من اطمینان داد و پس از بیعت وارد دامان جماعت شدم. از آن به بعد من راضی و خوشحال هستم. مبلغ اهل واترلو سیرالیون میگوید سال گذشته آقای الفا برای گوش دادن به خطبه جمعه در MTA دعوت شد. او به همراه خانواده برای شنیدن خطبه آمده بود. خطبه تأثیر خوبی بر او گذاشت و تمام خانوادهش که 8 نفر بودند بیعت کردند و به جماعت پیوستند. به فضل خدا با اخلاص فراوان به جماعت خدمت می کنند. مسجدی در آنجا بازسازی می شد. او بیشتر وقت خود را صرف کمک به نوسازی کرد و به عنوان یکی از کارگران مشغول به کار شد. روزه های نفلی می گرفت و مقدمات افطار مردم را فراهم می کرد. امیر جماعت بنگلادش می نویسد منشی تبلیغ جماعت یک چاپخانه دارد و فردی به نام بلال در آن چاپخانه کار می کرد. وقتی به جماعت معرفی شد شروع به آمدن به مسجد مرکزی ما کرد. در آنجا به خطبه جمعه گوش داد. پس از مدت کوتاهی بلال بیعت کرد، اما همسرش بیعت نکرد. او 7 سال بود که ازدواج کرده بود اما فرزندی نداشت. به همسرش گفت برای خلیفه نامه بنویسیم تا خداوند به ما فرزندی عطا کند. مردم می نویسند ما از اینطور می اسماییم. از این رو او توانست همسرش را متقاعد کند که برای درخواست دعا بنویسد و متعاقباً نامه‌ای فرستاد. چند ماه بعد همسرش باردار شد. همسرش متوجه شد که این به خاطر دعای خلیفه ممکن شده است که خداوند متعال آنها را برکت داده است. پس او نیز بیعت کرد. امیر جماعت بلژیک می نویسد مردی هست که اصالتاً مراکشی است اما مدت هاست در بلژیک زندگی می کند. او ابتدا درباره جماعت تحقیق کرد، سپس بیعت کرد. وی گفت از دوران کودکی مدت زیادی را با علمای مسلمان گذراندم، اما خطبه های خلیفه تنها تفسیر قرآن نیست بلکه شما را به خداوند متعال نزدیک می کند. پس از گوش دادن به خطبه های او اکنون از خواندن نماز لذت می برم. خداوند متعال رویه های واقعی را نیز به من نشان داد. احمدی زندگی من را به کلی دیگرگون کرده است. وقتی نام برده در این مورد صحبت می کند احساساتش را بر او غلبه می کند. مبلغ اهل کنامه سیرالیون می گوید در یک گردهمایی بیش از 500 غیر احمدی حضور داشتند. شخصی برخاست و گفت فقط احمدی ها از تعالیم واقعی اسلام پیروی می کنند. ما آنها را تحقیر می کنیم زیرا آنها همیشه حقیقت را می گویند. اگر چیزی سفید رنگ باشد می گویند سفید است، ولی ما حتی اگر چیزی سیاه باشد آن را سفید می گوییم. به همین دلیل است که در میان ما وحدت و سازمانی وجود ندارد. یکی از امامان محل نیز برخاست و گفت اگر به خطبه های خلیفه احمدی گوش فرا دهید از معارف واقعی اسلام مطلع خواهید شد. من احمدیه را نپذیرفتم اما هر جمعه به خطبه خلیفه شان گوش می دهم.
اگر همه به آن گوش دهید معارف واقعی اسلام را فرا خواهید گرفت، حتی نمی خواهید خطبه پایان یابد. مبلغی از منطقه مشاکا می گوید من برای کاری به بانک رفتم و پس از پایان کاری احساس گرسنگی کردم و بنابراین برای صرف غذا به رستوران رفتم. دیدم MTA بر تلویزیون هتل رستوران پخش می شد. مردم به خطبه ضبط شده من گوش می دادند و در این مورد از مدیریت هتل پرسیدم. آنها به من گفتند که اغلب این کانال را تماشا می کنند و چیزهای خوبی از آن به دست می آورند که بسیار از آن بهره می برند و دوست دارند این کانال را تماشا کنند. از این رو خداوند متعال نیز ابراز تبلیغ جماعت را از این طریق فراهم می کند و اهمیت خلافت برای مردم آشکار می شود. مبلغ مالی آقای عمر معاص می نویسد عضوی از منطقه گینه وجود دارد. آقای جالا وی خاطر نشان کرد استخوان‌های پاهایش بر اثر تصادف شکسته بود. با وجود انجام انواع مختلف درمان از جمله درمان‌های سنتی شبه کاره و بررسی آن توسط پزشکان، استخوان‌های او بهبود نمی‌یافت. او و بستگانش به شدت ناامید شده بودند و فکر می‌کردم که استخوان‌هایش هرگز خوب نمی‌شوند. گفت روزی در خواب دید که خلیفه پنجم مسیح برای او دعا کرده است و در خواب در حال دعا آمین را تکرار می‌کند. می‌گوید وقتی از خواب بیدار شد آمین گفت و دستهایش را روی پاهایش گذاشت. او میگوید پس از آن خداوند متعال بر او صلوات میفرستد و در حالی که قبلا از بهبودی پاهایش ناامید شده بود به تدریج استخوان‌هایش بهبود یافتند. اکنون به لطف خداوند متعال حال او کاملا خوب است و هیچ کس حتی نمیتواند بگوید که استخوان‌های پاهایش شکسته بودند. بنابراین خداوند متعال موجبات تقویت رابطه مردم با خلافت را از این طریق نیز فراهم می کند. امیر کنگو کنشاسا در رابطه با تأثیر بر دیگران می نویسند که به لطف خداوند متعال به غیر از ایستگاه رادیو جماعت 23 ایستگاه رادیو FM دیگر نیز دارد که برنامه‌های تبلیغ و تربیت به صورت هفتگی در آنها پخش می شوند. همچنین خطبه های نماز جمعه من نیز به صورت زنده از 2 ایستگاه تلویزیونی محلی در باندو پخش می شود و بازخوردهای خوبی در این باره دریافت می کنند. او یک بار با یک پزشک مسیحی محلی ملاقات کرد و گفت خطبه امام شما را می شنوم، بسیار تاثیرگذار بیان می کند. من از شما می خواهم که این را به زبان محلی نیز ترجمه کنید تا حد اکثر تعداد افراد بتوانند از آن بهره ببرند. بنابراین خداوند متعال برای رساندن پیام اسلام احمدیت از این طریق نیز ابزاری فراهم می کند. حتی غیر احمدی ها هم به این نکته توجه می کنند که باید سخنان خلیفه وقت را به دیگران رساند. بدین خاطر زمین در حال آماده شدن است و زمانی فرا خواهد رسید که دلهای مردم برای پذیرفتن اسلام واقعی احمدی باز خواهد شد. همین گونه نعمتهای مستمر خلافت که خداوند متعال به حضرت مسیح موعود علیه السلام وعده داده است به گونه‌ای شگفت‌آور تحقق می‌یابد که حتی تصور نمی‌شود. این روایت احمدی و غیر احمدی و نیز نشانه‌های خداوند متعال در نفع خلافت احمدیه در واقع دلیل بر حمایت خداوند متعال و صدق حضرت مسیح موعود علیه السلام است که در بندگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای اتحاد جهان که در نظام خلافت برای کمک به پیشرفت اسلام و تبلیغ در جهان تلاش می کند.
پیشرفتی که با وجود شرایط سخت شاهد آن هستیم. در واقع گواهی عملی بر حمایت خداوند متعال از ماست. اگر نیست پس دیگر چیست؟ با این حال کسانی که از نظر معنوی نابینا هستند نمی توانند این را ببینند. انشاءالله احمدیه و خلافت بر احکام نبوت که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم آن را پیشگویی کرده و با ظهور حضرت مسیح موعود علیه السلام آغاز شد تا روز قیامت ادامه خواهد داشت و دشمن حتی نمیتواند کوچکترین آسیبی به آن وارد کند. بنابراین ما باید برای تقویت ایمان خود بیشتر تلاش کنیم و به خلافت احمدیه وابسته بمانیم و آماده باشیم تا برای استقرار آن هر گونه فداکاری ارائه دهیم. خداوند متعال به ما توفیق این کار را بدهد. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.